سلام بچه اینا زیر اندازه. این پارچه ها رو تستشون انجام دادیم، خیلی ضد آبه. به نظرتون میشه با اینا یه قایق درست کرد با استفاده از چند تا تیکه آهن و پارچه اینا زیر انداز؟ قطعاتی که نیازه برای ساخت فریم رو برش زدیم. لوله 16. این جوشایی که میبینید به خاطر اینه که اینا تمام خورده لوله هایی بوده که برای سایبان استفاده میشده. تو مرحله اول کف قایق رو جوش میدیم با 2 تا پل میانی. 2 تا دیواره قایق هم فریمش آماده شد. میریم واسه مرحله بعد. فریم قایق ما آماده شده. باید تمام لبهای تیز گرفته بشه و بعد لبه های کار چوب پیچ بشه و در انتها پارچه رو بهش منگنه کنیم. امروز یه قسمت دیگه اضافه کردیم، قسمت نشیمنه و قراره که اینجا نصب بشه. نصب شد. رو برگردوندیم، میمونه لبه ها. ببینید تمام قسمت های تیزش رو هم سنگ زدیم که پارچه رو پاره نکنه. البته فکر میکنم نیاز داره باز اینجاها رو یه لای پارچه بگیرم که پاره نکنه در اثر فشار. مطمئنم فشار آب خیلی زیاد خواهد بود. این سازه ارتفاع 1 متر و 40 سانتی داره. ببینیم که وزنش چقدره. خب 0 ترازو 5 کیلو و نیم. البته شاید نیم کیلو الا نیم کیلوش دقیقا همین تخته MDFه. اگر جای این چیزی که میذاشیم از اینم سبک‌تر میشه. تا اینجا که وزن سبکی داره، امیدواریم که جواب بده. دور لبه سازه رو کلن با چوب پیچ کردیم. این کار برای اینه که بتونیم راحت پارچه رو روی این چوب منگنه کنیم. این هم یه مرحله دیگه. میریم برای مرحله منگنه کردن پارچه. بچه این یک زیراندازه که برای زیر چادر استفاده میشه. این زیرانداز، این هم یه تیکه پارچه. این پارچه رو میاریم و زیر دست فک قله دست ها رو میاریم پایین. و کامل سفت. خب حالا شروع میکنیم. خوب اگر نگاه بکنید داره همینجور باد میشه. تقریبا عدد فشار داره 10,000 میلیمتر رو به ما نشون میده. اگر زوم بکنیم عدد 10. خب حالا از همین پارچه میخوایم قایق درست کنیم. نظرتون چیه؟ ببینیم که برای قایق چی میشه و چه بلایی سرش میاد. انگار که
یه قسمتی از توپه در اثر فشار کاملا فرم گرفته. رسید به مرحله که پارچه رو باید بکشیم. ببینید توی این قسمت ها چون یه مقداری احتمال داشت فشار زیاد بشه و باعث پاره شدن پارچه باشه، زیر کار رو یه دولای پارچه چسبوندم، این نقطه و این نقطه، تا در اثر فشار از اون گوشه ها پاره نشه. رسیدیم به مرحله پایانی. به کمک این یه پارچه زیرانداز رو کامل به دورش گرفت. تا ببریم تستش کنیم. به نظرتون این قایق رو آب میمونه یا غرق میشه؟ داریم میریم برای تست قایق. یه مسیر خوش آب و هوا. بریم ببینیم رودخونه تو این فصل که بارندگی هم نداشتیم آب داره به اندازه کافی. پارومونه لرز آفرید رو خوش کردم. داریم میریم واسه تست. اینجا فکر میکنم جای مناسبیه. ببینید عمق آب اینقدر دقیقا نزدیک 80 سانت عمق آبه. برای شناور شدن این قایق کاملا کافیه. اونقدر هم عمیق نیست که خطری داشته باشه. یه نکته‌ای هم خواستم به همه عزیزان بگم، مخصوصا اونهایی که سنشون کمه. این تست رو ما انجام دادیم، یه جورای آزمایش این پارچه است. شاید کار اصولی نباشه. خواهشی که دارم این کار رو سر خود انجام ندید، چون اگر خدای نکرده به شیء تیزی برخورد بکنه میتونه خطر غرق شدگی داشته باشه. ممنون. پارومون رو بذاریم اینجا و قایقمون رو بذاریم توی آب. ظاهرا که اوکیه. خیلی تابلی سخته. آروم شو. اولین بار که میشینم. واقعا کار سمارا چجوری حساب می‌کنم؟ خیلی سخت بود. برابر کردم. چه حس بدیه. آبم سرده. اصلا دوست ندارم خیس بشم. چه کاری بود؟ وای.
کم کم دارم یاد میگیرم. وای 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 وای. آقا دوباره به گل نشستی. آی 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 آی. کلی آدرنالین ترشح کردم، یعنی تمام سلولای بدنم تر و تازه شد، مخصوصا دو جا که داشت میافتاد خیلی بد بود. آقا اولین قایق رو ساختیم با پارچه زیرانداز. اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر هیجان داشته باشه. تازه ما تو این آب کم عمق بردیم، خیلی باحال بود. حالا اگر دوست داشته باشید شما نظر بدید، به نظرتون قایق جدیدتر بسازم